من باشه، نمایشش تو کانتکت که دیگه من اینجا کارم تمام، اینجا هم تمام شد. میرم توی کانتکتم. خب من اینجا رو احتیاج داشتم، یاد گرفتید اینجا به چه صورت میتونست ایجکسی هم باشه. من ایجکس رو نمیگم چون شما جکوئری رو کار نکردی نمیدونید چیه. مگر نه ایجکسی هم میشد اطلاعات رو فرستاد، میشد یه پلاگین هم گذاشون بالا بهمون پیام در واقع قبولی رو هم بده، بگه پیام ارسال شد یا ارسال نشد. این کار رو میشه کرد، ولی خب بذارید تو فیلم‌های دیگه هم بهتون در واقع توضیح بدم و توی پروژه های دیگه که انجام میشه اونجا باز بیشتر میتونیم در موردش صحبت بکنیم، در مورد ایجکس و جکوئری. خب بریم سراغ در واقع ایندکسش رو هم من صفحه‌ای به نام در واقع کانتکت ندارم اینجا. خب احتیاج هم میتونید شما داشته باشید، در واقع همچین صفحه میتونید هم نداشته باشید. من کانتکت رو میسازم و کانتکت رو مقدار ایندکسش رو هم فارسی، یعنی چه فارسی شد ایندکس نو و در واقع about ایندکسش یه کنترل A کنترل C و یه کنترل V به این شکل قرار میدیم. خب در واقع میتونید فول نیمش رو داشته باشید. حالا این لش کرد با ما دیگه داره فارسی می‌نویسه. فول نیم و مقدار ایمیل و در واقع مقدار کامنت شو نمیخواد. شو هم میتونید داشته باشه، شو هم بذارید، دیلیت هم داشته باشه. فقط این به جای اباوت میشه چی؟ کانتکت. من یه کانتکت بیشتر ندارم، این میشه فول نیم. خب میدونم در واقع اینا هستن، در همینجور درستش میکنم. فول نیم، ایمیل، اباوت هم میشه کامنت. حالا بذاریم شو داشته باشه، در واقع طرف داره تو صفحه شو کنه ببینیم. و اینجا میشه کانتکت. این کانتکت اینجاست، اینجا دارم اشاره میکنم، میتونم برم از این قضیه استفاده بکنم. کانتکت شو، در نهایت کانتکت و همه چیز ظاهرا درست، اگه غلط بود درست شد. بذارید دیلیت اینا هم داشته باشیم. اوکیه و بریم اینجا و برگردیم بگیم ریترن ویو مقدار ادمین کانتکت و در نهایت ایندکس و به این شکل و بگیم کانتکت آل. یه پجینه تر میتونید بذارید که فشار به صفحاتون نیاد. بگید 5 تا و کانتکت در واقع مقدار کانتکت به همین راحتی. یا میرم اینجا. خب قرار بوده که دیتا از این ور بیاد. یا بریم اینجا رفرش بکنیم، کانتکت رو بذاریم، اگه اروری باشه حلش بکنیم. این کانر زیرش چیه؟ همه چی داره درست شد. فکر کنم اینجا باید یه چیزی اضافه نوشتم توی کانر رو داشته باشم. برای چی؟ آها این اینجا اضافه است چون کپی کردم. این کانر هست میشه چرا؟ آها یه دانش کرد. خب این هم به این صورت در واقع این هم میتونیم شو کنیم، کامنتش رو کامل ببینیم. بریم و شوش رو هم پیاده بکنیم. خب شو رو ندارم متاسفانه، کاری هم ندارم. به پابلیک فانکشن شو هم میسازیم، یه دالر کانتکت هم بهش باز میدید و به این صورت برمیگردیم که کانتکت و کانتکت find or fail مقدار دالر کانتکت رو و در نتیجه ریترن دالر کانتکت. و بیایید اینجا در واقع داره درست هم اجرا میکنه. میریم اینجا روی شو کلیک میکنیم. بسیار زیبا. چیکار کردیم؟ فایند رو فیل کرد و دالر کانتکت شو. چرا داره عدد برمیگردونه؟ پس من اینجا
کانتکت شو آیتم آیدی. خب مگه فانکشنش اسمش چی بوده؟ شو دیگه. آها خب کانتکت دیتا، اون این کانتکت اون کانتکت داره نمایش میده. این کانتکت دیتا بزن. این سوتی هم نمیدونست. ای خدا. خب الان بس کانتکت نوشتم. خب اشتباه خودم نیست. میام اینجا و شو رو میزنم. الان اطلاعات رو کامپلت رو اینجا نمایش شد. الان میتونید توی صفحه بندازیدش اطلاعات رو ببینید مثلا طرف چی گفته. دیلیتش هم بکنیم و تمام شد. دیلیتش رو فیلم بعدی.